تو دل کوچه پس کوچه های قدیمی شهر تهران جایی است که خیلی‌هاش هنوزم ناشناخته مونده. یکی از اون جاها گورستان ظهیرالدوله است. میدون تجریش، خیابون دربند، کوچه ظهیرالدوله. شاید تصورش هم برامون سخت باشه که پشت دیوارای این ساختمون کهنه گورستونی بی‌نام و نشون وجود داره، پر از نام و نشون. اینجا زیر هر سنگ تاریخ خوابیده. در این ساختمون با شیشه‌های رنگی و نوشته‌هایی با خط کوفی تزیین شده و روی سردر گورستان تابلویی قرار داره که نشان مخصوص انجمن اخوت و اسم ظهیرالدوله روی اون دیده میشه. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. این عکسی از علیخان ظهیرالدوله، داماد روشنفکر ناصرالدین شاه. سالها قبل از اینکه تو شهر تهران بهشت زهرا ساخته بشه، گورستان ظهیرالدوله از علیخان به ارث رسید. سال 1303 خورشیدی و حدود یک قرن پیش. حدود 150 سال به عقب برمیگردیم، به دوران سلطنت ناصرالدین شاه. وقتی که پدر علیخان ظهیرالدوله از دنیا رفت، ناصرالدین شاه به خاطر درستکاری این خانواده و اعتمادی که بهشون داشت، به علیخان لقب پدرش یعنی ظهیرالدوله رو داد و اون به عنوان وزیر تشریفات تو دربار ناصری شروع به کار کرد. و بعدم شاه به خاطر علاقش به ظهیرالدوله تو سن 16 سالگی یکی از دختران خودش به اسم فروغالدوله رو به عقد علیخان درآورد. فروغالدوله از زنان باسواد و آزادیخواه دوره قاجار بود و به همراه همسرش ظهیرالدوله تو زمان جنبش مشروطه کمک زیادی به مشروطه خواهان کردند. ظهیرالدوله تو سال 1265 خورشیدی با صفی علی شاه از شیخ‌های مکتب نعمت الله آشنا شد و از پیروان اون شد. و بعد از اینکه صفی علی شاه از دنیا رفت، ظهیرالدوله جانشینش شد و لقب صفا علی گرفت و مریدان خیلی زیادی تو تهران و سراسر کشور به دور خودش جمع کرد و بعد هم انجمن اخوت که شالوده‌ش و صفی علی شاه گذاشته بود و مخفیانه فعالیت میکرد و به شکل رسمی و با موافقت مظفرالدین شاه تأسیس کرد. انجمن اخوت تو زمان شروع به کار 110 نفر عضو داشت. علیخان ظهیرالدوله باغی داشت نزدیک امامزاده قاسم و کنار گورستانی قدیمی که برای گردش و تفریح به اونجا میرفت. و بعد از تشکیل انجمن اخوت، خانقاه انجمن رو تو همین باغ برپا کرد. فروغالدوله همسر ظهیرالدوله هم تا آخر عمر عضو این انجمن بود. بدون حجاب به جلسه‌های انجمن میرفت و سخنرانی میکرد. این عکسیه که از فروغالدوله و دو دخترش فروغالملوک و ملک‌الملوک تو لباس درویشی با کشکول و چوب دستی باقی مونده. وقتی که علیخان ظهیرالدوله تو روز 5 تیر ماه 1303 خورشیدی در اثر سکته قلبی تو باغ خودش تو جعفرآباد شمیران از دنیا رفت، طبق وصیتی که از قبل کرده بود، اونو تو قبرستان عمومی همون محل و کنار خانقاه ظهیرالدوله به خاک سپردن. محل دفن ظهیرالدوله درست زیر درخت داغداغان بود. درختی که اون وقتی برای گردش و تفریح به این منطقه می اومد زیر سایش میشست و استراحت میکرد. بعد از فوت علیخان، مریدانش اسم این گورستان قدیمی رو آرامگاه ظهیرالدوله گذاشتن و از اونجایی که ظهیرالدوله مورد قبول بیشتر طبقه های اجتماعی بود، خیلی از هنرمندان، سیاستمداران و دانشمندان وصیت کردند که تو همین آرامگاه دفن بشن. بعد از علیخان اولین کسی که توی این محل به خاک سپرده شد ایرج میرزای شاعر بود که سال 1304 یعنی یک سال بعد از ظهیرالدوله از دنیا رفت. درویش خان موسیقیدان و نوازنده‌ای که از اعضای انجمن اخوت هم بود، یک سال بعد از ایرج میرزا کنار مزار ظهیرالدوله به خاک سپرده شد. به مرور که به تعداد گورها اضافه می شد، انجمن اخوت به فکر توسعه و نگهداری گورستان افتاد. اطراف گورستان رو دیوار کشیدن و اونجا رو به تصرف خودشون در آوردن و تو قسمت غربی مزار ظهیرالدوله خانقاهی ساختن که درویشان انجمن اخوت علاوه بر پنجشنبه شبها تو زمان مناسبت‌های مذهبی و عیدها توی این خانقاه دور هم جمع می‌شدن و مراسمی رو برگزار می‌کردن. گورستان ظهیرالدوله غسالخونه نداشت و به خاطر همین اموات اونجا رو تو امامزاده صالح تجریش یا امامزاده قاسم غسل میدادن و بعد به این محل انتقال میدادن.
تو محوطه گورستان ظهیرالدوله 581 قبر وجود داره که همه از چهره‌های معروف فرهنگی، سیاسی و اجتماعی تاریخ معاصر ایرانن. این فیلمی از مراسم خاکسپاری فروغ فرخزاد. فروغ از آخرین شاعرانی بود که اینجا دفن شده. مردم سر قبرش میان و شعراشو زمزمه میکنن و براش گل و سیگار میارن. از اهالی موسیقی قمرالملوک وزیری، مرتضی محجوبی، داریوش رفیعی و روح الله خالقی هم اینجا هستن. آرامگاه ملک الشعرای بهار و رهی معیری هم همینجاست که البته یکی از بارزترین مقبره ها تو گورستان مقبره رهی معیریه که شبیه به آرامگاه عمر خیام تو ابعاد کوچیک‌تره. روی بخش‌هایی از گنبد آرامگاه از داخل و بیرون بیت‌هایی از این شاعر معروف دیده میشه و به خاطر محفوظ موندن از باد و بارون توی محفظه‌ای شیشه‌ای قرار داده شده. توی ضلع شمالی گورستان مقبره ملک الشعرای بهار قرار داره که حدود 3 پله از سطح گورستان بالاتره. روی غرب 4 تاقی سفید ساخته شده که بالای این 4 تاق اسم کامل بهار و دو طرف اسم شعرهایی از این شاعر دیده میشه. مزار ظهیرالدوله تو ضلع جنوبی گورستان و روی سکو قرار داره که بر روی اون سکو 3 تا سنگ قبر دیده میشه که یکیش مربوط به ظهیرالدوله و 2 تای دیگه متعلق به همسر و فرزندشن. دور تا دور این سکو همسر، فرزندان و نزدیکان صفی علی شاه ظهیرالدوله و تعدادی از بزرگان طریقه نعمت اللهی دفن شدن که روی سنگ قبرشون نشان کشکول و تبرزین دیده میشه که نشون میده فرد فوت شده عضو انجمن اخوت و درویش بوده. از دنیای سیاست بیشتر از چهره‌های مشروطیت توی این گورستان دفن شدن، مثل سردار اسد بختیاری، حسن تقی‌زاده و محمد مسعود. سنگ‌های این قبرستان شبیه به هم نیستن. بعضیاشون فیروزه‌ای رنگن و بعضی‌ها ایستاده یا خوابیده. بعضی از قبرها برجسته‌اند و نقش‌های زیبایی هم روی اونا دیده میشه. قبرها با شخصیت فرد فوت شده هماهنگی دارن و شغل و حرفه اون آدم تو زمان حیاتش رو نشون میدن. یکی از زیباترین سنگ قبرها مقبره حسین صباست که به شکل 2 کتاب روی همه. از سال 40 به بعد دفن اموات توی این مجموعه ممنوع شد و دفن افراد بین سالهای 40 تا 50 با اجازه نامه خاص و اونم به صورت محدود انجام می شد. آخرین فرد مشهور دفن شده توی این گورستان فروغ خواجه نوری ملقب به همایونفر، ندیمه اشرف پهلوی، تو سال 56 بود. گورستان ظهیرالدوله از همون ابتدا غیر دولتی بود و متولیانش هم از درویش‌های خانقاه صفاعلی بودن، ولی در حال حاضر هیچ اثری از این انجمن نیست. آخرین متولی حفظ و نگهداری این گورستان و خانقاه درویش رضا بود که پس از فوتش تو سال 66 همسرش این مسئولیت رو به عهده گرفت. گورستان ظهیرالدوله تو سال 77 به عنوان یک اثر ملی توسط سازمان میراث فرهنگی به ثبت رسید. ولی با این وجود میراث فرهنگی هیچ نظارتی برای حفظ و نگهداریش انجام نمیده و نداشتن متولی مشخص باعث خراب شدن مقبره‌های موجود توی این گورستان تاریخی و سردرگمی علاقه‌مندان و مراجعه کنندگان شده. از حوادث تاریخی توی این مکان هم میتونی به ترور نافرجام دکتر سید حسین فاطمی، وزیر امور خارجه دولت دکتر مصدق تو بهمن ماه 35 در جریان سخنرانی به مناسبت 5مین سال روز ترور محمد مسعود اشاره کنیم. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.